جان منی سلطان منی، جان منی سلطان منی، تو سر و سامان منی، شاه کرم تاج سرم، تو حرم در به درم، ای ازلی لم یزلی حیدر کرار علی، کل کل کلی قاهر و قادر و ظاهر و باطن علی، پناه دل و جان هر مؤمن علی، آره ممکنه کار ناممکن علی، علی یا اسدالله افضل و برتر و اول و آخر علیه، میگن صاحب و ساقی کوثر علیه، خلاصه کنم حرفم و حیدر علیه، علی یا اسد